سخن هفته. لطفاً با چینل ما مشترک شوید. نور احمد خالدی، آگاه امور سیاسی و اقتصادی از استرالیا، همراه ما هستند تا این موضوع را با حضور آنها بررسی کنیم. آقای خالدی، با وصف روابط حسنه‌ای که میان طالبا و پاکستان وجود دارد، چرا مبادلات تجاری کاهش می‌یابد؟ سلام محترم، سلام به بینندگان شما. آزمندی پاکستان، پاکستان میخواهد از افغانستان به نفع خود استفاده کنه. بانک ملی پاکستان بگویم یا بانک مرکزی پاکستان یک مقرری وضع کرده که به او به اساس از او تاجر افغانی که میخواهد از پاکستان واردات کنه، همراه پاسپورت خود باید دلار نشان بده، دلار آمریکایی. و این سبب شده که بسیاری اموال تجارتی در بندرها بدون کلیرنس باقی بمانند. یعنی میگن که نشان بده که دلار در اختیار داره که کد دلار بیاد داخل پاکستان و امتیه پاکستانی رو با دلار بخره، درست است؟ بله، یعنی باید نشان بده و بخره. که نداشته باشه نمیره. در صورتی که ما شما میفهمیم در افغانستان سیستم بانکی در حالت سقوط است. تاجرها و مردم دسترسی ندارن. یگانه مرجع دلار چیز خواهد بود، سرام شازه خواهد بود که کاهش دلار در افغانستان بسیار زیاد محسوس است، مگر اینکه تازه کمک های اقتصادی که از غرب صورت میگیره که سطح دلار تا اندازه بهبود بخشیده. به این صورت تاجران ندارن این پول که نشان بدن و ای از سبب شده که در و همچنان در گذشته قرار بود این موضوعی بود که تاجر میتونست از پاکستان وارد کنه، 180 روز فرصت داشت تا پول دیر بده، اما واردات دوباره بده. این پاکستانی ها از بین برده بودن به ظرف یک ماه تقریب داده بودن یا کمتر از اون. این هم سبب از این شد که تاثیر کنه بالای واردات از پاکستان. افغانستان واردات زیاد از پاکستان داره، یعنی صادرات افغانستان در حدود نیمی از واردات است از حجمش از پاکستان. ما زیادتر از پاکستان شکر وارد میکنیم، روغن نباتی وارد میکنیم، یعنی بسیار مواد است که مردم زندگی روزمره با او نیاز داره. و در مقابل البته ما میوه خشک و تازه بسیار به پاکستان صادر میکنیم، اما اکثر زیادتر بخش تجارت ما با پاکستان در گذشته از طریق قاچاق صورت میگیره، تو امیال هم میشه. قالین افغانستان به صورت قاچاق میره به پاکستان و از اینجا به خارج به نام قالین پاکستانی صادر میشه. اینی پول از زیاد در تجارت در احصایه های تجارت شامش درد نمیشن. همچنان جلغوزی افغانستان به پاکستان میره و از پاکستان به چین و دیگر جای صادر میشه که یک رقم بسیار خوب وارداتی بر افغانستان است. بله آقای خالدی، آیا راه های دیگری برای افزایش تجارت افغانستان با کشورهای دیگر میتونه وجود داشته باشه غیر پاکستان؟ بله، دولت یا مقامات پاکستان روابط خود از لحاظ تجارتی با ترکمنستان و ازبکستان بهتر ساختن، ترانزیت مقررات امضا کردن با او و امکاناتش موثر شده، اما به صورت عنعنوی بیشترین تجارت افغانستان با پاکستان صورت میگرفت. یک موضوع دیگه بالای این موضوع تاثیر کرده، موضوع حصارکشی است که پاکستان با ایجاد سیمای خاردار در سرحد در خط امتداد خط دیورن بین افغانستان و پاکستان، تو سطح تجارت بین دو کشور بسیار پایین آوردن. در گذشته ها این مردم بسیار آزادانه می رفتن، امتعه را می بردن، می آوردن بدون مشکلاتی و این سبب از این می شود که در این مناطق دو طرف سرحد مردم میاد منزل بله. خود از این طرف مرفوع کنن. حال این بند شده با این که بله. کشی که پاسدار کرده و این سبب افزایش تنش شده در دو طرف خط. دقیقا. در کنار عدم مشروعیت حکومت طالبا که البته شاید در این زمینه تاثیر داشته باشه، فکر نمی‌کنین که کمبود کادر مسلکی هم یکی از دلایل کاسته شدن از میزان داد و ستد میان پاکستان و افغانستان شده باشه؟
خب درست است که کمبود کادر مسلکی هم در این قسمت تاثیر داره، اما بیشتر که ما میبینیم این معضلات بیشتر از جانب پاکستانی ها ایجاد شده تا جانب افغانی، و ای و بیشتر سبب چیز شدن امی مشکلات شدن نه جانب افغانی. البته کادر بهتر دانسته تر فهمیده تر در آگاه تر در امور اقتصادی و تجارتی در داخل افغانستان ای کمک میکنه، اما بیشتر معاملات تجارتی ما به صورت خصوصی است در افغانستان بین پاکستان و افغانستان. تاجرین ما در به صورت عنعنوی با تاجران پاکستانی روابط و همچنان تاجران هندی روابط عنعنوی داشتن، و او در قندهار، در جلال آباد، در کابل، در مزار اینجا و روابط خواهد تأمین میکردن. یعنی بیشتر این از طریق دولت ها اجرا نمیشد، از طریق اشخاص انفرادی، اتاقای تجارت، تاجرای شخصی انجام میشد که حالا ممنوط رست. منطقه شرایط قسمی است که در سیستم بانکی در افغانستان سقوط کرده، ما تاجرای ما دسترسی به خدمات بانکی نداره کلیت رافکده تا باز کنه برای واردات خود، برای صادرات خود همچنان پشوانی بانکی بگیره، این خدمات وجود نداره. اینالی تاجرای افغانی متکی شدن به بانکهای پاکستانی برای این کار، و در پاکستان هم در برابرشان مشکلات زیاد در این قسمت ایجاد شده. بنابراین سطح مبادلات تجارتی پایین آمده برای دو کشور. سپاسگزارتان هستم نور احمد خالدی، آگاه امور سیاسی و اقتصادی که از استرالیا با افغانستان اینترنشنال صحبت میکردیم. همراستیم با آقای نور احمد خالدی، آگاه امور سیاسی و اقتصادی. آقای خالدی وقت بخیر. شما مؤثریت سیستم را در شرایط کنونی تا چی حد میبینین، و این تصمیم از کجا آمده و چرا سازمان ملل چنین تصمیمی را میگیره؟ سلام محترم. این سیستم عجیب است، ایتال در هیچ جای دنیا آزمایش نشده، و این زیادتر به ایدئولوژی امریکایی ها ارتباط داره، چون تمام امریکایی ها حتی به سازمان های بین المللی زیر اداره ملل متحد اعتماد ندارن، هر چیز میخواین از رای پرایویت سکتور انجام شود، و ای به این خاطر این سیستم پیشنهاد شده تا اولی که ای در غیاب موجودیت 9 میلیارد دلار افغانستان است که باید در اختیار افغانستان بانک قرار بگیره، چون نور نمیخواین در اختیار افغانستان بانک قرار بدن و یک تعداد چیزهای حقوقی بالای از این پول ها در امریکا صورت گرفته که پول ها را برای بازمانده های سپتامبر 11 تخصیص بتن از طرف محاکم. به این خاطر ای چار در حدود پولای را که ملل متحد از کشورهای مختلف جمعوری کرده برای کمک به افغانستان میخواین به تبادلی ازی در انجام بتن در افغانستان. موضوع مشکل اینجاست که ای در می اواخر 135 میلیون دلار بعد نوت های 100 دلاری ملل متحد به افغانستان انتقال داده، و این پول در AIB یا افغانستان اینترنشنال بانک در کنار افغانستان بانک موقعیت داره در کابل در اونجا ذخیره شده، اما مشکلی است که یا نمیتونه در بدل از او پول افغانی بگیرن که به کارکنای افغان کسایی که در ایجنسی ها کمک میکنن در افغانستان کار میکنن با او پول پرداخته شود. برای اینکه طالبا منع کردن پرداخت ها را به اسعار خارجی، شما نمیتونین به دلار پرداخت کنین، بنابراین باید به افغانی پرداخت شود. بله، حالا خاطر مشکل کمبود پول افغانی را که قبلا از سوی سازمان آقای خالدی مطرح شده بود، این سیستم میتونه حل بسازه واقعا اگر چنین مشکل وجود دارد، در حالی که طالبا ردش کرده، این راه حلش است؟ بله، نه ردش کردم نمیفهم، در ردش کرده خب با که پول را 135 میلیون دلار رو تبدیل میکنن به وادش پول افغانی میدادن از طریق افغانستان بانک، این داده نشده. در حقیقت چی میکنن با سیستم نو قسمی عمل میکنن که تاجر افغانی که در خارج صادرات داره، واردات داره، پول و به دلار ضرورت دارن، دلار هم در خارج ضرورت دارن، خریداری که میکنن کریدیتورا قرار است از با این سیستم با تاجرای افغانی با بزنس های افغانی که در خارج
به دلار ضرر دارن، به او کریدیت ها ازیاد پرداخته شود دلار، یعنی به حسابات شخصی این کمپنی ها در خارج پول پرداخته شود. در مقابلش این بزنس های شخصی، تاجر شخصی در افغانستان دلار افغانی، پول افغانی به موسط به نماینده ملل متحد در افغانستان پرداخت کنند و مصرف کنند. بله، چقدر این تصمیم دو زدن طالبان است و چقدر قابل عملی است در کشوری که طالبان حاکمیتش هست؟ این امر واقعا امکان پذیر است؟ ای عجیب است. ای بردی که اولی که ای دوباره به فساد می انجامه. ما در گذشته پولهایی که دلارهایی که به افغانستان آمد به انجوها مستقیم داده شد، به انجوها مستقیم قراردادی های مختلف پولا داده شد، ای به فساد بزرگ در افغانستان انجامید و ای به جیبای شخصی رفت. حالا باز هم یک راه پیدا میشه که به ای به جیبای شخصی بره. و دومی که طالبا این را تا چه حد تحمل میکنن قابل پیشبینی کردن نمیتونم. بله، ولی در طرف دیگر پیام امی تصمیم آقای خالدی برای طالبا چی است؟ جهان یا سازمان ملل با چنین تصمیم چی را میخواین به طالبا به اثبات برسانن؟ به طالبا میخواین بگن که ما 9 میلیارد دلار شما را بر شما نمیتیم، بعد افغانستان بگ نمیتیم و ما پول را هم که به افغانستان میخواییم مصرف کنیم از طریق در افغانستان بانک نمیخواییم چیز کنیم این را انجام بتیم، بلکه این را میخواییم از طریق بزنس های شخصی، تاجر شخصی این را انجام بتیم. و این اول سیستم بسیار بغرنج و پیچیده است، در هیچ جای دنیا تطبیق نشده و طالبان ما فکر میکنم بسیار بهشان مشکل است اینو درک کنن که اروپایی ها و امریکایی ها چی میخواهند، بالاخره ملامته چی میخواهند و برای مردم افغانستان هم این دردشان حل. ما 48% انفلیسیون داشتیم در این ماه جنوری در افغانستان، انفلیشن تورم قیمت ها در حدود 42% بود. ای بسیار سخت است برای مردم زندگی کنند و با این کارهای خود، با این لجبازی های خود جامعه جهانی هم اقتصاد افغانستان روز به روز به طرف تباهی پیش میبرند. بله، ما با این باید خالدی... بله. بله آقای خالدی، پس فکر میکنین این تصمیم آیا روی وضع اقتصادی افغانستان، اگر بگویم روی ارزش پول افغانی، همچنان تاثیر خواهد داشت یا نه؟ سوال ارزش افغانی، چون شما فرض کنین تمام تاجرای افغانی در خارج از افغانستان به پول دسترسی پیدا میکنن و در مقابل ارزش افغانی بهتر میشه، هیچ دلیلی شک نیست، برای اینکه قیمت افغانی بالا میره در مقابل دلار در این صورت. و برای آوردن اجناس خارجی در افغانستان و قیمت های اجناس خارجی مفید است، اما در داخل افغانستان این انفلاسیون از بین نمیبره، این سبب کاهش انفلاسیون نمیشه در افغانستان. سپاسگزارم آقای رحمت خالدی، آگاه امور سیاسی و اقتصادی که از استرالیا به ما در این گفتگو بودین. وقت بخیر. همراه می شویم با نور احمد خالدی، آگاه امور سیاسی و اقتصادی احسایه بر در از استرالیا. آقای خالدی، اول می خواهیم از شما یک تحلیل کلی از وضعیت اقتصادی مردم و علل و عواملش داشته باشیم. سلام محترم، سلام به شنوندگان شما، بینندگان شما. اوضاع اقتصادی افغانستان خراب است، اگرچه کمک هایی که تازه رسیده از طرف اداره ملل متحد و دیگر کشورها تا اندازه کمک کرده به جلوگیری از بدتر شدن و بحرانی شدن اوضاع، اما در مجموع اقتصاد افغانستان در حالت بسیار خراب قرار داره. اقتصاد در حالت رکود است، برای اینکه در سیالات پولی در بانک ها وجود نداره، بانک های افغانستان پول ندارن، پولایی که قبل از بانک های مختلف نزد در افغانستان بانک داشتن و در بانک های بین المللی سرمایه‌گذاری کرده بودن در حالت انجماد قرار داره و تا حال پولا به دولت افغانستان و از من جمله به بانک های افغان داده نشده. به این خاطر یا نمیتونن که تاجرای افغانستان نمیتونن به کمک های پولی خدمات بانکی دسترسی پیدا کنن تا بتونن صادرات و واردات خود تمویل کنن، لیتراف کردیت ها باز کنن. این تجارت خارجی را صدمه دیده و حال مجبور شدن
بودن که به طور مثال بین افغانستان و پاکستان تا از طریق پول محلی کلدار پاکستانی تجارت خود به پیش ببرن. این مشکل با دیگه کشورها فعلا وجود داره. تنها جایی که طالبان مثلا چین مقداری از میوه خشک افغانستان خریداری کرده، یعنی در مجموع تجارت خارجی در حالت سقوط قرار داره. به این خاطر کمک بانک آسیایی و دیگه مراجع بین‌المللی به اقتصاد افغانستان بسیار اهمیت داره. متاسفانه شرایط ایجاد شده توسط طالبان در افغانستان سببی شده که جامعه جهانی مستقیم با دولت تماس نگیره و کوشش کنن که از طریق موسسات سومی اقدام کنن. بله آقای خالدی، اما تا که شما اشاره فرمودین بانک آسیایی هم به جمع کمک کننده ها پیوست و شما گفتین که کمک زیان بر اقتصاد افغانستان خیلی مهم است و اهمیت داره. آیا این کمک ها میتونه بنیاد شکننده اقتصاد افغانستان را تقویه بکنه؟ ای چقدر دوام خواهد آورد؟ آیا این کوتاه مدت است، دراز مدت است یا مقطعی است؟ شما چی فکر میکنین که این کمک ها میتونه وضعیت مردم بر دراز مدت تغییر بده؟ نه خیر، متاسفانه نی. برای اینکه کمک ها از طریق ملل متحد به صورت کمک های عاجل و اضطراری رفع فقر اجرا میشه. این کمک های اقتصادی نیست. این کمک ها به موسسات اقتصادی افغانستان، به شرکت ها، به بانک ها، به سکتور های اقتصادی تزریق نمیشه و بتوانن سرپای خود ستاد شوند. این فقط کمک است که به صورت کمک برای زندگی کردن مردم، برای تهیه مواد ارتزاقی بر مردم، برای تهیه مواد پوشاک، برای دیگه مسائل وسایل زندگی که ضروری است برای نیازمندترین افراد صورت میگیره و این کمک نیست که اقتصاد افغانستان احیا کنه. این فقط جلوگیری میکنه از فقر بی‌نهایت مردم افغانستان. خب بعد از اینکه این کمک ها خلاص شد، مثلا زمستان دیگه چی خواهد شد؟ طالبا بر بیرون رفت از این بحران کدام برنامه ندارن، توان برنامه ریزی را هم ندارن، پس وضعیت چگونه پیش خواهد رفت؟ مشکل است. برای اینکه راهی باید پیدا شود که پولای منجمد شده در حدود 10 میلیارد دلار افغانستان چیز شود، انفریز شود توسط بانکای امریکایی و بانکای اروپایی. این انفریز شود، این باید در اختیار سیستم بانکداری افغانستان قرار بگیره. در غیر از او ما این سیستم مالی افغانستان سقوط میکنه. همچنان کمک هایی را که دیگه کشورها در قسمت انکشاف انجام میتن و این توسط بانک جهانی تنظیم میشه، این کمک ها باید سرازه شده به افغانستان که این کمک ها میتونه اقتصاد افغانستان یا کنه. 1.5 میلیارد دلار کشورهای مختلف وعده کردن که در این قسمت به افغانستان انجام میتن که این باید از طرف جامعه جهانی یک میکانیزم ایجاد شده. آقای خالدی، در همین قسمت ببخشید شما رو قطع کردم، میخواستم بپرسم 20 سال است که به اقتصاد افغانستان کمک شد. در 20 سال گذشته به اقتصاد افغانستان کمک شد تا اقتصاد سرپا بیسته. خب یک بار فرو پاشید. آیا فکر میکنین که پولای افغانستان آزاد شود در صورتی که طالبا برنامه ندارن؟ این پولا بتونه اقتصاد افغانستان را تقویه بکنه و این اقتصاد به صورت دوامدار به شکل صحیحش بهبود بیافه؟ بله، برای که ما در 20 سال گذشته کمک های زیادی به افغانستان صورت گرفته، میلیاردها دلار کمک صورت گرفته، اما در پهلوش فساد بزرگ در اینجا وجود داشته که می خود کمک های فساد به وجود آورده. حالا طالبا که کدام برنامه نداره و شما با چی اطمینان میگین که در زمانی که طالبا در قدرت هستن فساد وجود نخواهد داشت؟
ما عرض می است که در حد اقل فساد در این وجود نداره. میتوان بالا طالبان در این قسمت اعتماد کرد که پول ها به جیب اشخاص نمیره، بلکه در اختیار سکتور اقتصادی قرار میگیره، یعنی در جایی که لازم است. اما طالبان باید این ظرفیت نشان بتن، باید این قابلیت نشان بتن که میتونن از ظرفیت های بشری کادرهای مسلکی در افغانستان استفاده کنن. و گفتن که ما استفاده میکنیم، اما تا حال نشانهایش موجود نیست. ما باید نشانهایش رو ببینیم که تایید کنیم بله طالبایی، ولی فعلا طالبایی قابلیت ندارن، برای اینکه کسایی که در قدرت هستن در این زمین ها یا امو الاز چیز مسلکی این قابلیت نتونستن تبارز بتن. ما باید این کادرها را، این اشخاص، این مؤسسات در افغانستان تکامل پیدا کنه و طالبان در قسمت باید مشخص راه‌های مشخص نشان بدن، اقدامات مشخص روی دست بگیرن. اما یگانه امر مثبتی که داره است که ما به این که فساد صورت نمیگیره به این اطمینان داریم. سپاس از شما نور احمد خالدی، آگاه امور سیاسی و اقتصادی حسایه از استرالیا. برای بررسی بیشتر این موضوع را میشیم با آقای نور احمد خالدی، آگاه امور سیاسی و اقتصادی از استرالیا. آقای خالدی، وقت بخیر. ویدیو و خبر را دیدیم، چی جریان داره؟ چی میگین شما؟ سلام محترم. خب من فکر میکنم این ویدیوی تبلیغاتی خوب برای طالباس نشان میتن، هشدار میتن و دیگه مردم و صفوف خود که هیچ کس در امان نیست و از هر جای خبر دارن و میتونن با ما دسترسی پیدا کنن و وار افشا کنن. از این لحاظ برای طالبا یک چیز تبلیغاتی، یک پیام تبلیغاتی قوی است. خب بحث رقابت های داخلی طالبا را شما در این موضوع چقدر دخیل می دانین؟ من نمیفهم که شخص خودش عضو طالبا بوده، یعنی خویی برادر یک کسی هست که او در طالبا کار میکرده. من شخصا نمیشناسم این آقای عبدالله را که خودم میگه برادر علمگل حقانیستم، و خود علمگل حقانی خو از وظیفه خود برکنار شده، از وظیفه که رئیس بخش پاسپورت بود در وقت طالبا که به قدرت رسیدن. یعنی این معلوم نیست، از این ویدیو معلوم نمیشه که این آدم خودش چی کار است. میگه که من هیچ کار ندارم و این که آیا این عضو طالبا است. یعنی خب شما آقای خالدی بله. آقای خالدی، یک بحث است که هر کسی که میخواه اصلاحات بیاره خب از خود خانوادهش باید شروع کنه، درست؟ در حالی که طالبا اداره امر به معروفشان به زندگی شخصی مردم عملا کار داره، مردم زیر نظارت داره، آزادی مردم سلب شده، ولی یک کسی که برادر حقانی باشه، برادر البته علمگل حقانی امو رئیس سابق پاسپورت، وقتی برادر خود نتانه به عنوان یک عضو ارشد طالبا جلوش بگیره، باز اینا بر مردم با کدام جرأت، با کدام طرف، با کدام بنیاد میان نصیحت میکنن؟ شما در این رابطه چی میگید؟ این یک شمشیر دولبه است. دو طرف هم جنبه های منفی دارن، جنبه های مثبت داره بر طالبا. منفی شیست که مردم متوجه میشن که تا زیر حکومیت طالبا این فساد اخلاقی هنوز ادامه داره، که این برای طالبا، برای ایمیجشان، برای تصورش از مردم از طالبا خوب نیست. اما در عین زمان نشان میده که یا ما جدیستیم تو از خودمون باشه ما میگیریم. اما فراموش نکنیم که تعداد زیاد کسایی که همراهی طالبا رو خود یک جای شدن یا خود نزدیک با وا ساختن آدم های چاپلوس و آدم های معاملگر و آدم های فرصت طلبی هستن که میخوان با تغییر شرایط خود هم نوا بسادن و از اون مفاد ببرن. این وجود داره. ما همه اعضای طالبا رو نمیتونیم بگیم که آدم های پاک و صادق و مسلمان های واقعی هستن. بینشان حتما آدم های کسای زیادی هستن که فقط به خاطر سودجویی و استفاده از فرصت یک جای شدن و در انتظار فرصت هستند. بله. آقای خالدی، فکر میکنین که اگر امی آدم برادر علمگل حقانی نمی بود، یک فرد عادی می بود، امی جرأت هم می داشت که چنین یک کار را بکنه؟ بیشتر می داشت. برای که برادر علمگل حقانی خب می ترسه که اگر طالبا خبرشن برای چی اگر گناه کم هم کرده باشه بسیار بزرگ میشه. خب خیلی چرا این آدم نترسیده؟ با آقای خالدی، این آدم خب برادر حقانی خودش میگه مست و می بگفته، شما چرا این نترسیده؟ بله خب می فهم که نترسیده، ولی برای اما
خب این فکر میکنم این صحنه ساز این قبلا طالبا اطلاع داشتن مطلع بودن از که همچو اتفاق در اینجا مفته و مردم جمع میشن و یا کسی آگاه کرده بوده که یا تانستن قبلا فیلم بگیرن برای ما کسی ویدیو از این روان کرده بود قبل از ویدیو شما کمی بیشتر از این حتی و کسی که صحبت میکنه میگه اینجا اسم خراب میگیره که اینجا فلانی خانه است و هتل است و ایست و ایست خب بدبختانه بله ما این فساد اخلاقی هنوز در هر جامعه وجود داره دیگه گفتید شک نیست در طرف دیگه این ویدیو چقدر نشان می تمو اختلافات داخلی طالباره خب ما درست نمیفهم که این آدم چه ارتباط خودش داره با طالبا اگر به این عنوان که تنها برادر حقانی است و یک چیز فراموش نکنیم که تمام حقانی ها برادر و خواهر یکی دیگه خود نیستن یا فقط به خاطر مدرسه حقانیه که در پاکستان هست تخلص خود حقانی میمانن یک تعدادشان با هم رابطه خونی دارن آقای خالدی اینمی آدم در امی ویدیو بسیار به وضاحت میگه که برادر امی علمگل حقانی است خب این بس دیگه منتفی سوال نمیشه که شما بگوین که این برادرش باشه یا نباشه خودش اقرار میکنه به زبان خود عرض من متوجه نشدین عرض من ایست که حقانی ها ارتباط خونی ندارن اکثرشان یا به خاطر که در مکتب حقانی پاکستان رفتن اینجا بس حقانی اصلا مطرح نیست حالی برادر علمگل حقانی است که گپ واضح و بیان است حال میمانه امی طالبا چقدر میتونن که بالای برادر علم گل حقانی نمی به مثل که یک آدم دیگر محکمه سرایی میکنن بالای شکم تطبیق میکنن و معلوم نیست که گناهگار است یا نه خب ولی آدم خب مستند دستگیر شده نه اینجا بحث شراب مطرح است بحث زنا مطرح است بحث فساد که قصه پاسپورت تا میگه که تو پاسپورت اینجا سودا و فروش میکنی یه آدم عملا سه اتهام بالاش مطرح است طالبا با اینمی چطور برخورد خواهد کردن ما فکر میکنم به شدیدترین جزایی را محکوم میکنند برای اینکه درسی باشه با دیگرا من این تصور ممیست و آقای خالدی خیلی کوتاه همچنان برای ما بگوین که با دیدن امی ویدیوها با دیدن چنین موارد جایگاه طالبان در نزد مردم به کجا میره؟ خب این شروع کار است ما هشت ماه میکشه از طالبان ما بسیار چیزهای دیگه را خواد دیدیم این کشور 40 میلیونی است و این طالب ها هم از هر گروه هستم عرض کردم از هر اشخاص سالم هم وجود داره بینشان اشخاص فاسدی هم بینشان وجود داره که به خاطر معامله گری رفته اگر هم تو وقایع افشا شود خوشبختانه ما مطبوعاتی داریم که چیزا را افشا میکنه فعلا اگر این افشا شود واقعا مردم او اعتقاد را که به صداقت و پاکی طالب ها اطمینان داشتن از اسم میتن احساس از میتن سپاسگزار خطر برطرف با وجود داره بله سپاسگزار رحمت خالدی آگاه امور سیاسی و اقتصادی که از استرالیا با ما در این گفتگو بودید نور احمد خالدی آگاه امور سیاسی و اقتصادی و احسایه از استرالیا همراه ما هستند آقای خالدی مفاد و ضرر پیوستن افغانستان به پروژه اقتصادی موسوم به یک راه یک کمربند یا راه ابریشم جدید چین چی است؟ سلام محترم، سلام به بینندگان شما بسیار، افغانستان در زمان که امریکا در افغانستان بود در جمهوری گذشته امکانات محدود داشت که به پروژه راه و کمربند چین که از آسیای میانه مگذره شامل شود به خاطر اینکه امریکا با این پروژه در توافق نیست و در تخریب این پروژه میکوشید اما امروز افغانستان در عدم موجودیت امریکا امکانات زیاد داره که تسهیلات چینی یا سرمایه‌گذاری چینی به افغانستان جلب شود ما با انتخاب یا قبول کردن پروژه اینیشیتیف یا ابتکارات راه و کمربند چین میتونیم به سرمایه‌گذاران هنگفت چین در قسمت زیربناهای اقتصادی، محصولاتی، مخابراتی و غیره و انرژی اقدام کنیم یعنی امیدوار هستیم که چنین چیزی اتفاق بیفته؟ بله یعنی عملیه است یعنی ای در تمام دنیا واقع میشه افغانستان که در پهلوی چین است ای با حتما واقع شدنی است ای که دیر یا زود
امروز وقتش است که باید واقع شد. آقای خالدی، هدف پاکستان برای کشانیدن پای افغانستان به این پروژه چی میتونه باشه؟ پاکستان مفاد زیادی از این متصور است برای پاکستان. اگر این قراره که گفتم میشه یک شاخی از این خط آهن و خط خوشهرا میایه از طریق پاکستان به کابل و به غزنی و از اینجا به دریسوف و معدن حاجی، یک یا که امکانات استخراج معدن فرام شوه، همچنان معدن مثل اینک چینایی قبلا دو فعال بودن. اولی که اگر به خاطر داشته باشیم، معدن آهن حاجیگه که در زمان جمهوری یک شرکت هندی در داوطلبی برده بود قرارداد شد که به مفاد پاکستان نیست. اگر پاکستان قادر شود چینایی ها را ترغیب کنه که این پروژه را تمدید کنند به افغانستان و بخصوص از معدن حاجیگه که سرمایه گذاری کنند، این خودش یک از لحاظ اقتصادی و سیاسی برای پاکستان یک پیروزی است. و از طرف دیگه برای پاکستان عواید ترانزیتی زیاد ایجاد میشه، خدمات را که پاکستانی ها میتونن و شرکت هاشان و اشخاص انجام بتن، این خودش عاید است برای پاکستان و همچنان افزایش استخدام است، سطح استخدام در پاکستان و همچنان مواد افغانستان که میره از طریق این خشارا به چین و همچنان به سایر کشورها، به بندر گوادر و غیره، این خودش برای پاکستان عواید زیاد خلق میکنه. یعنی لحاظ ای برای پاکستان بسیار مهم است. از لحاظ سیاسی پاکستان و چین و طالبا میتونن متحدان هم دیگه باشن و در زمینه های اقتصادی چشمنداز امیدوار کننده را خلق کنن؟ نه تنها میتونن، بلکه ای را انتظار داشته باشن که ای عملی میشه. ای برای که فعلا یک خلای بزرگی در افغانستان وجود داره از لحاظ موجودات کشورهای بین‌المللی، کشورهای مختلف جامعه غرب در افغانستان، این خالی شده میدان برای پاکستان و چین بخصوص اینجا خالی شده و همچنان در عدم علاقمندی هند به افغانستان و این زمینه عملا فراهم شده برای آیا از حرفای شما چنین میتوان برداشت که در غیاب کشورهای غربی افغانستان آینده بهتری خواهد داشت؟ چنین میخواهیم؟ نه منظوریش نیست. نخیر، من میخواهیم اینو بگویم که در غیاب کشورهای غربی در افغانستان امکانات ازی فراهم شده که چین بتونه پروژه های خود در افغانستان تمدید کنه و تطبیق کنه و پاکستان رو هم همکاری میکنه در این زمینه با چین. تشکر از شما نور احمد خالدی، آگاه امور سیاسی و اقتصادی و احصایه که از استرالیا همراه ما بودیم. برای بحث بیشتر روی این موضوع همراه میشیم با دکتر نور احمد خالدی، آگاه امور سیاسی از برزبن استرالیا که از طریق اسکایپ با ما پیوسته. آقای خالدی، در حالی که خدا خموش نماینده زنان معترض نشست اسلو را منفی میخوانه، اتحادیه اروپا از برگزاری نشست دیگه با زنای افغان خبر داده. این نشست ها را شما چیگونه ارجابی میکنید؟ سلام محترم، سلام به بینندگان شما. من موافق نیستم با سخنان خانم هما خاموش. این کنفرانس موفق بود به این معنی که صدای زنای معترض افغانستان به گوش تمام جهانیان رسانیده شد و جلسات بعدی هم که دایر میشه به در این امر کمک میکنه و هر جلسه ای که در او زنای افغانستان یک تریبیون پیدا میکنن که از حقوق خود دفاع کنن یک موفقیت است. ما انتظار نداشته باشیم که با گذشت یک روز، دو روز یا یک ماه، دو ماه ما به نتیجه میرسیم. یک مبارزه طولانی است و جریان داره. خوب، از دیگه طرف گفته میشه که طالبا هم از این نشست ها امتیازهای به دست میارن، امتیاز میگیرن. فکر میکنین این چنین نشست ها بتواند دستاورده به جامعه مدنی افغانستان با ویژه زنای معترض او چیزی را که خودشان هنوز قبول نکردن میگن منفی بوده داشته باشه؟ منفی نبوده. این خانم هما منفهم نماینده کی است، اما بایس یک دوست زنای افغانستان ما سخنرانیاشو قبول دارم، اما این موفق بوده. تمام این نشست ها و این زنای افغانستان تانستن آواز خود به جامعه جهانی برسانند. این که جامعه اروپا و کسایی که در این اشتراک کرده بودن، آقای نیکلسون کار خانگی خود انجام نداده بود، یک تعریف واضح از یک حکومت فراگیر
نزد خود ترسیم نکرده بودن و غافل گیری شدن با سوالات طالبانی مشکل خودشان است. موضوع حکومت فراگیر باید افغان ها طرح کنند با طالبان. خب و موضوع حکومت فراگیر میپردازیم. آقای خالدی یک تصحیح بکنم به اجازه شما که اسم خانم هدا است. خدا خاموش. خدا خاموش. و در ضمنش نارضایتی از اونا از این سرچشمه میگیره که میگن خانمایی که در بند طالبا هست اونا رها نشدن، برعلاوه از اونا که قبلا در بند بودن 40 خانم دیگه در اخیرا در مزار شریف از خانه امن گرفتار شده و اونا به بند کشیده شدن. به این دلیل اونا میگن که این موفقانه نبوده و نتونسته که اون چیزی را که اونا خواسته داشتن از طالبا او را به دست بیارن. خب ای آجندای خانم هدا خاموش بوده که خودش ما شنیدیم گفتن که ما برای این نرفته بودیم مذاکره کنیم، ولی اما اگه هدفی بود که آواز خواهد بلند کنه آوازش همه دنیا شنید. ای که آجندا از وای بوده که دور خانم آزاد کنه شاید در این موفق نشده باشه، ولی کنفرانس اسلو برای او کار دایر نشده بود. خب حالا میایم روی بحث مسئله حکومت فراگیر. امیرخان متقی میگه که جامعه جهانی تعریف خاصی از حکومت همشمول نداره و جامعه جهانی بالمقابل میگه که این کار خود شما زگه حکومت همشمول خودتون تعریف بکنین از راه های قانونی و فرایند که جهان شمول است و جهان او را قبول داره از او استفاده بکنین و به این برسین. درست است. وقتی که شما میرین به یک جلسه میشینین با طرف مقابلتان و یک ادعا را مطرح میکنین، میگین که حکومت فراگیر بسازین، طرف از شما پرسان میکنه که حکومت فراگیر چی حکومت است. خود شما وقتی که تعریف نداشته باشین شما کارهارانگیتان انجام ندادین. برای افغان ها حکومت فراگیر است که طالبان مشروعیت از مردم حاصل کنند، یعنی از مردم مندیت بگیرن، در یک قانون اساسی وجود داشته باشه، یک پلتفرم قانونی وجود داشته باشه که طالبا بر اساس از او حکومت خود مشروعیت ببخشن و در اون نماینده های ملت شریک باشه در ای امر و در تعیین سرنوشت افغانستان. در او صورت این مشروعیت پیدا میکنه، در او صورت این دولت از یا فراگیر میشه که اگر ما بتانیم میکانیزم داشته باشیم. سوال دمی جست. سوال دمی است که امین مشروعیت از مردم از روی برویت کدام میکانیزم باید گرفته شود؟ سوال اساسی یعنی بله درست است. جامعه جهانی تا حال راه غلط را پیش گرفته، یا باید تاکید برمی کنن که طالبا باید مشروعیت حاصل کنن از مردم افغانستان، نه ای که شما هر روز داد زده برین که حکومت فراگیر بره که باز عبدالله و کرزی و کلبی و مقصودی که سالها اینجا در این کشور فساد کردن و دوباره در حکومت شامل کنن. جامعه جهانی باید تاکید کنه که طالبا مشروعیت خود از مردم افغانستان حاصل کنن. در اون صورت است بگوین که ما شما رو به رسمیت میشناسیم. تا زمانی که شما لوجرگر دایر نکنین و مردم افغانستان برای شما رأی اعتماد نتن، قانون اساسی رو شما تر نکنین و قانون اساسی ضمانت حقوق مردم نکنه و ضمانت حقوق اساسی خانم مردم نکنه که در اون جمله حق تحصیل خانم است، حق کار خانم است و دیگه حقوق زنان است، نکنه ما شما رو به رسمیت نمیشن. یعنی یک رأی مشخص در مقابل طالبان کرد. حالا که ما میگن که حکومت فراگیر، مگه برادر در حکومت آمریکا شما حکومت دموکرات از چند جمهوری خواه را دیداری؟ در حکومت مثلا ناروی چند مخالف در حکومت شامل است؟ این سوال را مطرح میکنن. تشکر از حضور شما آقای دکتر نوراحمد خالدی. در این بحث وقت شما بخیر. تشکر. لطفاً با چینل ما مشترک شوید.